سلام بچه ها، چه خبر؟ آقا امروز اومدم بهتون یاد بدم که کدوم کارت ها رو بخرین از همش بهتره و سود بیشتری براتون داره. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون بیاد. برو بریم سراغ ویدیو. اولین کاری که میکنین دیگه خودتون استادین، وارد این قسمت ماین میشیم. حالا من رنگ قلمم عوض کنم دیگه، خیلی تکراری شد. وارد قسمت ماین میشین. اینم 3 تا کارت امروز بود ما گرفتیم از همین مارکت. این قسمت شروع میکنم به حالا بذاری رنگ معلوم تر بذارم. از این قسمت مارکت شروع میکنیم از همین بالا. بخوام بهتون دقیق بگم، به نظر من هیچ کدوم از این کارتا رو خریداری نکنین. فقط اینو توجه کنین، تمامی کارتاتون رو، ربطی نداره تو کدوم دسته باشه، همه رو تا لول 10 حتما یه آپگرید بزنید. خیلی این مهمه، همه رو تا لول 10 آپگرید کنید. از این قسمت به پایین اینجا، یعنی این بالا رو کاری نداریم از این میم کوینز و شیت کوینز. از این قسمتی که بهتون نشون دادم به پایین تا اینجا رو همه رو تا هلوش 15 آپگرید کنید. 15 16 همونطور که من میبینید. حالا ببینید چقدر به من داره کوین میده یا همون سکه میده. ساعتی داره، مثلا این ساعتی داره به من 24,000 تا کوین میده یا همون سکه. حالا من میگم کوین، شما همون سکه رو در نظر داشته باشید. یا این داره 30,000 تا به من میده، این 27,000 تا به من میده، این 11,000 تا به من میده. ولی به این مبلغاش هم توجه کنین دیگه. یا مثلا لولش، من تا این لول آپگرید شده هر بود، مثلا تا 16 دیگه 14 حداقلشه. بیایم پایین این قسمت. حالا من یه دونه واسهتون تستی بزنم. هر کدوم از این کارتایی که معمولا تایمر دارن رو بخرین. خب مثلا این هست، این پایینی ها معمولا تایمر دارن، یا مثلا این تایمر داره، خفناش معمولا، یا مثلا این. خب حالا این خیلی خفن نیست، همین تایمر هم نداشت، من فکر کردم تایمر داره. اینایی که اینجوری میبینید مثلا این دوتا رو حالا بخرین، مثلا تا لول 10 12 یا 13 اینو بخرین، این دوتا رو بخرید. این صفحه دیگه ما کاری نداریم. همونطور که میبینید اینا خوبه ها، مثلا این داره به من 12k میده، ولی اون چیزی نیست که خیلی خفن باشه. همین تا لول 12 13 بیاریم به نظر من کافیه، بقیهش دیگه زیاده روی. میریم توی قسمت بعدی. این قسمت با اختلاف زیاد مزخرف ترین قسمته. اصلا به نظر من هیچ گونه خرید تا اونجایی که میتونین انجام ندید. فقط تا همون لول 10 11 که بهتون گفتم. مثلا این دوتا دارم کم کم آپگرید میکنم، چون که اینجوری تایم داره من نمیتونم یه دفعه ببرم. تیکه تیکه دارم، هر موقع یادم میفته میام میزنم، چون خیلی هم حالا چیز عجیبی نمیده. الان 19k میگیره، 200 تا ساعتی به من میده. یا مثلا 16k میگیره، 522 تا اضافه میکنه به این عددی که اینجاست. خیلی نیست به نظر من. بیشتر روی این یکیایی که الان بهتون میگم وقت و پولتون رو بذارین. این قسمت اینا که هیچ، اینایی که واسهتون علامت زدم. بیاین سراغ کدوم؟ اینایی که میبینین کشورهای مختلفن یا مثلا قاره‌های مختلفن. اینا فوق‌العاده کوین میدن. یعنی به من، اگه به من باشه فقط اینا رو بخرید، اگه به حرف من قرار گوش بدید. همونطور که میبینید تو لول 13 داره به من 36k پول میده، لول 13 داره 52k پول میده. این خیلی خوبه، فوق‌العاده است. اینای دیگه لول 10 2k، لول 13 20k، لول 14 15k، لول 14 16k. اینا فوق‌العاده‌ن. حتما اینا رو حداقل تا 13 آپگرید کنید. 13 به نظرم خوبه دیگه براشون. اینجا اسپشیالز، این کارتا همشونو بخرید، همشونو بلا استثنا. چرا؟ چون که تو این قسمت آخر نمیدونم تا حالا رفتین یا نه. اگه بریم ببینین یه کارتایی توش هست که تاریخشون گذشته. مثلا اینو نها کنین، گفته که 3,500,000 رایگان، یعنی فری. ولی چی تاریخش گذشته؟
اینو ما در صورتی میتونستیم بگیریم که از قبل یه کارتی رو خریداری کرده باشیم که من نکرده بودم. مثلا گفته بودم آقا اینا رو ول کن، اینا چیه، این کارتا رو تا میتونیم بخریم. یا مثلا اینجا رو نگاه کنین شما، یه دونه دیگه اینجا 7.5 میلیون رایگان کارت نداشتیم، تاریخش گذشته. این کارتا رو بخرین که اگه یه موقع همچین جایزه‌ای داشت شما از قبل، بعد موقعی که هم جایزه رو بده دیگه نمیتونین اون کارتا رو بخرین، چون اون کارت به قول معروف تاریخش میگذره و دیگه شما نمیتونین بخرین، فقط کسی که خریدن میتونن اون سود ازش ببرن. کاری که میکنین همه کارتا رو میخرین. حالا مثلا این 9 تا اینوایت میخواد، باید حالا جمع کنین دیگه 9 تا اینوایت. این خیلی خوبه، همونطور که مثلا 30 تا میدی 2 کابت میده، اینم خیلی خفنه. اگه بتونین 9 تا فرند جور کنین عالیه. اینجا ببین فوق العاده کارتایی که توی این قسمتن بیشترین امتیاز رو میدن و بیشترین همون سکه رو میدن. چطور؟ اینو نگاه کنین، ساعتی 29 همون 30 کا داره به من میره لول 11. حالا این باگ دوتا شده، اینا یکیه. اینو ببین، اینو تازه گرفتم و تازه به لول 13 رسیدم، 30 کا داره به من میره. خیلیه، جدی میگم خیلی. اینایی که دارم میگم حتما بگیرید. این خیلی خفن نیستن، من حالا خیلی پیشنهادشون نمیکنم، میگم اینا رو هم بگیرید. خب اینا هم بعدن برای خودتون امتیاز حساب میشه. اگه یه موقع این لیست بشه همستر، قطعاً من دارم اینقدر قطعاً میگم که مطمئن باشین همستر این کارتا رو، مثلا بعضی از این کارتا رو داشته باشین، برای شما یه امتیاز اضافه حساب میکنه. پس به من گوش بدین، به من اعتماد کنین، این کارتا رو همه رو بخرین، اصلا نترسید، نگین قیمتش بالاست اون چیز فلانه، یه سودی قطعاً جلوتر بهتون میرسونه. این کارت رو نگاه کنین، لول 13 داره به من حدود 25 کا سکه میده. این لول 12 21 کا چی سکه میده ساعتی. خیلی این خوبه. بعضیا میپرسن چطوری تو الان مثلا رسوندی به این پروفیت، تو رسوندی به 786 کا، مثلا توی مدت خیلی کمی هم من اینو آوردم بالا، هزینه زیادی کردم درسته، ولی الان خیلی سریع برای من جبران میشه. همونطور که ببینید چقدر سریع داره میره بالا این سکه های من. کار خیلی آسونیه به نظرم، اگه یه ذره هوش به خرج بدیم برای خرید اینا، خیلی کارو آسون میکنه براتون. اینا رو که گفتم، این دوتا اوکیه، بعد بگیرین. تو نهایتا هم لول 14 15 اینجوری ها بگیرین کافی، بیشتر نگیرین چون که پولتون رو هدر میده، مگه اینکه لول خیلی بالاتری باشه. خب دوستان، این دوتا همونطور این لول 15 داره به من 11 کا میده، خیلی خفن نیست، ولی باید بگیرین اینو، حداقلم لول 10 باید بیارین. نه واقعا نیارین ضرر میکنین، برای خودتون دارم میگم. این حالا خیلی توجه نکنین به عکساش، ولی لول 11 داره به من 31.5 ساعتی میده. خیلیه این خیلیه. حتما اینو بگیرین، این کوفتی رو بگیرین، این خداست. لول 11 31 خیلی خوبه، اینو بگیرین. من اینقدر دارم تاکید میکنم، اینقدر عصبانیتمو به خرج میدم که شما اینا رو بگیرین برای خودتونه، چون دوباره میان پی وی منو پاره میکنین که کدوم کارتا رو بگیرم. اینو نگاه کنین، لول 12 داره به من 17 کا میده. اینو همون تا لول میام 12 13 بیاریم بالا، بیشتر نمیارزه دیگه. اینو همینطور تا لول 14 من آوردم، چقدر هزینه کردم، 10 کا داره به من میده. تا همین 14 دیگه خودشو بخواد بکشه، 15 واقعا ارزش نداره. 1,600,000 بدی که 1 کا اضافه کنه به این 10 کای قبلی، واقعا ارزششو نداره به نظر من. اینا رو بگیرید تا لول 13 14 لول 13 حداقلش دیگه، حد اکثرش 14. این تونه. این چیه داستانش؟ اینو نگاه کن، لول 15 داره به من 33 کا میده، ولی ببینین الان چقدر قیمتش. من بخوام
7 میلیون باید بدم که 3K به من اضافه کنه. حالا یه کارت دیگه هست، من اگه پیدا کنم فکر کنم همین باشه. بله من 2 میلیون میدم 4K به من میده. حالا اینو نگاه کنین، من باید 7 میلیون بدم 3K به من بده. اینا رو باید دقت کنین، تو اینا باید زبل باشین، زیرک باشین، گولشون رو نخورین. اینا هرچی بیشتر بخرین بعضیاشون رو به ضررتونه. برعکس بیشتر سعی کنین کارتایی که من دارم میگم رو بگیرین. این کارتی که جدید معرفی کرد، این همین دیروز بود فکر کنم، که واسه مرچ خود همستر بود. حالا میتونیم بریم تو سایتش ببینیم مرچاشو. اینم من باید ببرم بالا ها، همونطور که این دارم میبرم، ولی مشکلی که داره این تایمشه. این تایم کوفتی یکم اذیت میکنه، من موقع یادم بیفته میام میزنم. اینو به نظر من همین تا لول 3 بیارین کافیه. داره 16K، من لول 3 ش تازه میده. بخوایم ببریم بالاتر مثلا نها کن 6K به من میده با 1 میلیون. 1 میلیونش میدم مثلا 6K. بذار همین الان مثلا اینو بگیرم. به نظر من واقعا الان این به دردم میخوره. چند شد عدد من؟ 792. به همین سادگی عددم رفت بالا. همینو خریدم، یه میل پول دادم اینقدر رفت بالا. ببین اینم یکی از خفناسا، اینو حتما بگیرین. این خب اینو از دست ندین اینو از دست ندین. این اسمو توجه کنین، تون به علاوه همستر کمبت میشه چی؟ سکسس. اینو حتما میگیرین. و اینکه همینا دیگه، اینا رو بتونین جور کنین واقعا. اینا دوباره بگیرم، فوق‌العاده میره بالا پروفیتتون. و ببینیم بچه ها، من بعضی جا خوندم، بعضی جا میگن که این سکت مهمه، خب بعضی جا میگن این پروفیتت مهمه، ولی طبق خبر آخری که همستر داد گفت این پروفیت مهمه. و نسبت به چیزی که داره پیش میره قطعا این احساس رو با آدم دست میده که پروفیت مهمتره. چرا؟ روزی داره 6 میلیون به ما میده این همستره. خب چرا باید انقدر راحت بیاد به ما اون چیزی رو بده که قرار لیست بشه؟ مثلا چرا باید بیاد انقدر به ما سکه بده؟ خب اصلا پروفیتو نمیذاشت دیگه، فقط سکه میداد، هر روز میرفت روش خودمونم ماین میکردیم مثل بقیه باتای دیگه. خودش میومد روی روزی مبلغی میداد میرفت بالا. این میخواد تو اینو بگیری بهت پول میده که این پروفیتتو ببری بالا. یعنی اصل داستان اینه، این پول رو باید به پروفیت تبدیلش کنی. من احساس میکنم احتمال 80% پروفیت قراره لیست اون چیز اصلی همستر باشه. یعنی زیاد به فکر سکه فکر نکنم باشه، ولی سکه رو تا اونجایی که میتونین نگه داریم برای خودتون. مثلا دیگه من الان واقعا دیگه میخوام دست نزنم، لولم حداقل به 100 برسه دیگه، چون که لولم ببخشید به 9 یا 8 برسه حداقل، چون هرچی لولتون بالاتر باشه امتیازه براتون از اون ور. و اینکه مثل همون کارت هست که گفتم بگیرین یه امتیازه براتون، همونطور این لولتون هم یه امتیازه براتون. پس قطعا لولتونم ببرید بالا و زیاد خرج نکنین پولتون رو. مثلا من برم جلوی یکم لولا رو نشونتون بدم. این هم یکی از چیزایی که من میتونم بگم به پروفیته نه به سکه. این دوست عزیز رو نگاه کنین که الان اوله، این به سکهش نیست که الان سکه من بیشتره از این. نگاه کنین، من بیام بیرون یه لحظه. سکه من 6 میلیونه، اما اون چند بود؟ 2 میلیون بود. به سکه نیست، به اون پروفیته. خب مثلا من اگه بیام توی لول خودم که لژندری باشه، همونطور که ببینید پروفیت من نشون میده، نمیاد سکه من نشون بده. پس این نشون میده رده بندی نسبت به پروفیته. این یعنی چی؟ یعنی باید بیشتر به پروفیت اهمیت بدین تا سکه. این نظر شخصی منه. تو این ویدیو هم گفتیم پروفیت مهمتره یا سکه، هم این که بهترین کارتا رو به شما معرفی کردیم. امیدواریم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. بچه‌ها اون لایک کوفتی رو بزن، یه کامنت هم برامون بنویس، کانالم سابسکرایب کن، این ورس کن سابسکرایب بزن روش، سابسکرایب کن، چون واقعا به من انرژی میده.
خیلی دوستتون دارم، عشق منید. هر سوالی داشتین توی کانال تلگرام در خدمتتونم. توی کپشن لینک کانال تلگرامم گذاشتم، حتما بیاین سر بزنین. هر روز خبر رو میذارم، کارتا رو میذارم، این کدای مرس این گوشه رو میذارم. قطعا به نفعتونه توی کانالم باشین، هیچ ضرری نداره براتون. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. تا یه ویدیوی دیگه، خدا نگهدار.